درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم. ضمن اینکه حالا ما باید این برنامه‌های جا مونده‌مون راجع به تاریخ آذربایجان با هم پی بگیریم که پی خواهیم گرفت به زودی و معماری ایران ولی امروز راجع به اتفاقات و تحولات سیاسی منطقه به خصوص سوریه میخوایم صحبت کنیم. از دانش شهرام سنجابی گرامی استفاده کنیم و نظر ایشون هم جویا بشیم که خب چه اتفاقی داره میفته الان در منطقه. میریم پیش شهرام سنجابی گرامی تا گفتگو رو آغاز کنیم. شهرام جان درود بر شما. با درود فراوان و مهر بسیار به شما افشین نازنین و تمام مبارزان ایران زمین و ایرانیان راستین در سراسر جهان. خیلی خوشحالم که بعد از مدت‌ها در خدمت شما و بینندگان گرامی شما هستم تا بتونیم با هم گفتگویی درباره حالا تاریخ ایران و یا سیاست حالا منطقه داشته باشیم. سپاسگزارم. ما هم خوشحالیم که شما رو داریم توی کانال آپوزیت و از اطلاعات ارزشمند شما استفاده میکنیم. خب الان این بشار اسد سقوط که خیلی صحبت میشه راجع به اینکه نمیدونم افتاد دست تروریستا، نمیدونم هی میخوان یه جوری نشون بدن که نه مثلا وضع سوریه بدتر شد، انگار وضع سوریه خیلی خوب بود، تمام شهرهاشون خراب شد، این همه آدم شکنجه شدن، آواره شدن، کشته شدن به دست بشار اسد. 500,000 نفر، شوخی نیست، ظرف 4-5 سال 500,000 نفر آدم کشته شدن، بمباران کرد شهرها ویران شد. یعنی اینکه قراره بدتر از این بشه واقعا تو سوریه. دیگه چی باید بشه؟ چه اتفاقی باید بیفته؟ و بعد هم اصلا ما خب به هر سوریه خودش یه سری فعالین سیاسی دارن اونا خودشون زیر نظر دارن که چیز خوبی برای آینده کشورشون اتفاق بیفته و نگران هم هستن. اما برای ما که ایرانی هستیم چیزی که مهمه اینه که درب دکان مقاومت بعد تخته شد. یعنی که با سقوط بشار اسد دیگه این ماجرای فروش مقاومت و آرمانگرایی که ما میخوایم بریم اسرائیل نابود کنیم اینا تموم شد دیگه. نظر چیه راجع به این موضوع؟ ببینید، بحث کلا این محور یک کدواژه هست که به نام محور مقاومت یا در واقع بهتر محور شرارت یا اونجوری که حالا این جوانایی که باید طنز بهش میگن محور مقاربت. این چیزی که در واقع هستش میشه گفت از ریشه های فاسد انقلاب 57 و جمهوری اسلامی رو در واقع شکل میده. اصلا این اساس این تفکر و ما میدونیم در دهه 70 و 60 و 50 میلادی کودتاهای شکل میگیره پیاپی در منطقه خاورمیانه. حکومت‌های پادشاهی در چند کشور برمیفته، در مصر، در مصر توسط جمال عبدالناصر، در سوریه و در عراق و حکومت‌های با تم در واقع سوسیالیستی و چپی و همچنین ناسیونالیستی عرب شکل میگیره که سردمدار اینها به نوعی جمال عبدالناصر بود که اصلا بنیانگذار پان عربیسم هستش. و جالب بدونیم اینا دو تا چیز همزمان دنبال میکردن. یکی اون تز در واقع امت عربی واحده و متحده و اون تفکرات سوسیالیستی که داشتن و دو تا دشمن رو برای خودشون تعریف کرده بودن. یکی دشمن در واقع همون اسرائیل بود، دومی ایران شاهنشاهی. ایران شاهنشاهی رو به دو علت اینا دشمن خودشون میدونستن، دشمن اصلی خودشون فرض کرده بودن. یکی به علت همون تفکر پان عربیسم بود که اینها در واقع مدعی قسمت از خاک ایران بودن و هستن هنوزم خاک خوزستان. و دوم اون هژمونی ایران شاهنشاهی رو در منطقه بر نمیتابیدن و دیگری این که به دلیل رابطه نزدیک در واقع ایران شاهنشاهی با دولت ایالات متحده به ویژه بعد از سال 1332 اینها در واقع به ایران به عنوان عامل آمریکا و متحد اسرائیل اینو تصور کرده بودن و از هر اقدامی برای ضربه زدن به ایران شاهنشاهی در واقع فروگذاری نمی‌کردن. البته باید یک کشور دیگه هم فراموش نکنیم، لیبی قذافی، و به مشکلات امنیتی بسیار بزرگی برای ایران فراهم کردن. از جمله این که از دهه 60
ما میبینیم که شورشیان 57 هم از جبهه ملی، شما دهه 60 میلادی رو میگین درسته؟ 60 میلادی، بله، از دهه 60 میلادی حتی از دهه 50 در واقع واقعا شرم‌آور این چیزا برای هم جبهه ملی و هم نهضت آزادی یک ننگ، در واقع ننگ تاریخیه که هیچ وقت نمیتونن از پیشانی خودشون پاک کنن. هم جبهه ملی هم نهضت آزادی وارد ارتباطاتی با مخفی با این دولت ها میشن، به اصطلاح جوان امروزی تیک و تاک میزنن باهاشون و بعد از شکل‌گیری دو تا سازمان تروریستی مجاهدین خلق و فدایین خلق کم کم شروع میشه اعزام نیروهای چریکی به سمت این کشورها و معمولا اینها یک کشور اروپایی رو به عنوان واسطه انتخاب میکردن که این کشور معمولا فرانسه بود. از فرانسه میرفتن به لبنان و از لبنان به مقصد میرفتن که معمولا یا همین سوریه بود یا لیبی بود و همچنین مصر جمال عبدالناصر. البته بعد از مرگ جمال عبدالناصر و روی کار آمدن انور سادات و بعد از بهبود رابطه ایران با مصر، در واقع پایگاه‌های چریکی اینها در مصر جمع‌آوری شد و متمرکز شد به سوریه، لیبی و اردوگاه فلسطینی. ما به صورت مشخص میتونیم در واقع استناد کنیم به خاطرات محافظ خمینی، جعفر شفیع‌زاده، به عنوان در واقع پشت پرده انقلاب. من به بینندگان گرانمایه پیشنهاد میکنم به صورت جدی حتما این کتاب رو بخونن، تهیه کنن، بخونن. البته افشین نازنین در کانال تلگرامی خودش این کتاب رو به صورت پادکست جمع آوری کرده. این رو از دست ندید. بسیاری از در واقع رازهای انقلاب و بسیاری از مسائل که هنوز هم میشه گفت گره کور هست برای خیلی از مردم، برای شما در این کتاب آشکار میشه. آنجا در واقع جعفر شفیع‌زاده به عنوان یک فردی که یک قصاب جوان مذهبی که وارد رابطه با ملایان شده، این آقا در واقع اعتراف میکنه که با پولی که به ملاها بهش میدن، پاسپورتی که براش تهیه میشه، سفر میکنه به فرانسه و لبنان و اونجا به سوریه میره و در سوریه در کنار تروریست‌های فلسطینی انواع آموزش‌های آدمکشی رو میبینه و چیز وحشتناکی که در اینجا گفته در خاطرش میاره اینه که حافظ اسد مخالفان خودش رو به عنوان در واقع تمرین آدمکشی در اختیار اینها قرار میذاره. یعنی در واقع مخالفان به دست اینها میدادن، اینها حالا باید به صورت تیرباران یا به صورت تیر خلاص در مغز اینها اون ترس از آدم کشتن رو در دل اینها از بین میبردن و اینها تبدیل کردن به یک آدمکشای حرفه‌ای. حافظ اسد میگم یک این خاندان پدر و پسر میشه گفت یکی از خونریزترین حکام خاورمیانه هستن. یعنی به نوعی میشه گفتش که جنایاتی کردن روی صدام رو هم سفید کردن، روی صدام و قذافی رو. به هر حال جمهوری اسلامی با این جنایتکاران پا میگیره و بال میگیره و رشد میکنه. منظور جمهوری اسلامی اون سیستم و اون شبکه‌ای هستش که انقلاب 57 رو میخواد شکل بده، چون هنوز جمهوری اسلامی شکل نگرفته. البته این آموزش‌های چریکی فقط به چریکای مجاهد و فدایی چیز نمیشه، محدود نمیشه. گروه‌های مذهبی و به اصطلاح یاران مذهبی خمینی مانند فدایان اسلام، گروه‌های به اصطلاح مانند منصورون و صف هم در واقع تو این آموزش‌های چریکی هستن و ما می‌بینیم که در سال 57 در ماجرای انقلاب این چریکایی که به اصطلاح چریکای ایرانی، من ایرانی نمی‌نامم، بیش از واژه فارسی زبان برشون به کار میبرم، این ایرانی نمایان فارسی زبان که آموزش‌های چریکی دیدن به همراه برادران فلسطینی، لیبیایی، لبنانی و حتی مراکشی خودشون نقش بسیار مهم و فعالی رو در انقلاب 50 بازی میکنن. از ماجرای 17 شهریور گرفته تا در واقع ماجرای به اصطلاح آتش زدن سینما رکس آبادان و همچنین ماجراهای منتج به نابودی حکومت شاهنشاهی که از 26 دی ماه تا 22 بهمن 50 شروع میشه،
در بسیار درگیری‌ها و کشتارها شرکت دارند. در اعدام به اصطلاح سران ارتش شاهنشاهی اینها شرکت دارن. حتی تصویر بسیار مخوفی که هستش که 2 نفر مأمور اعدام با خنده دارن به عرضم به خدمتون که جنازه فرماندهان ارتش شاهنشاهی رو دارن به اصطلاح خبرنگاران غربی دارن نشون میدن. شما با دقت در چهره اینها میبینید اصلا چهره ایرانی نداره، چهره‌های شمال آفریقا هستش که بیشتر به نظر میاد مراکشی یا لیبیایی باشن. به هر حال جمهوری اسلامی بعد از استقرار با این رهبران محور شرارت رابطه بسیار نزدیکی برقرار کرد. به نوعی هم خب اینا خودشون رو مدیون و بدهکار اونها میدونستن. خب اولین مهمانه که میدونید همین یاسر عرفات هستش که یاسر عرفات اگه اشتباه نکنم 28 بهمن 57 به صورت خودسرانه پرواز کرد و آمد به تهران. استقبال بسیار باشکوهی هم کردن انقلابیون ازش و بعد هم به ترتیب بقیهشون اومدن با و از زمان به بعد هم یاسر عرفات و هم حافظ اسد و هم قذافی اینها به عنوان رهبران انقلابی منطقه و بقیه رهبران عرب منها اینها به عنوان مرتجعین منطقه در ادبیات سیاسی جمهوری اسلامی معرفی شدن. البته خب بعدها رابطه اینها با قذافی هم با قذافی هم با یاسر عرفات به ویژه یاسر عرفات به سردی و تلخی گرایید، ولی خب با حافظ اسد رابطهشون نگه داشتن. در زمان در جنگ ایران و عراق حافظ اسد تنها رهبر عرب بود که از صدام حمایت نکرد، علیرغم هر دوشون هم به حزب بعث تعلق داشتن. البته این اختلافاتشون پیشتر آغاز شده بود قبل از جنگ ایران عراق و جنگ ایران عراق که فرصتی شد که حافظ اسد به صدام ضربه بزنه. در حدود سال 1 میلیارد دلار جمهوری اسلامی در واقع نفت به حافظ اسد میداد و البته حافظ اسد هم کمک میکرد که جمهوری اسلامی تحریم ها رو دور بزنه، به این صورت که حافظ اسد از شوروی سلاح میخرید به خصوص بحث موشک ها و اینها رو در واقع به جمهوری اسلامی تحویل میداد. سوریه در واقع 2 تا منفعت بزرگ داشت برای جمهوری اسلامی که همین بحث تامین سلاح ها بود، یکی دیگه پایگاهی شد تا بتواند حزب الله لبنان رو پایه‌گذاری و مسلح کنه و سوریه نقش بسیار پررنگی در جنگ داخلی خونین لبنان داشت که با اعمال نفوذ جمهوری اسلامی سرانجام تونستن که حزب الله لبنان رو بر مردم لبنان تحمیل کنن. با این اوصاف در واقع و بعد از این حالا این یاسر عرفات از این گروه خارج شد و با اسحاق رابین اولین صلح پیمان در واقع فلسطین و اسرائیل رو امضا کرد. هر دوشون در واقع به صورت مشکوک از بین رفتن. یاسر عرفات بعد از مدتی به صورت عجیب و غریبی مرد و اسحاق رابین هم که میدونیم ترور شد. حالا به ظاهر گفتن که یک جوان متعصب یهودی کشته، ولی خب حالشون هم بین رفت تا جنگ همچنان در خاورمیانه ادامه داشته باشه و حماس پا به میدان بگذاره. و بعدش هم خب دیدیم که سال 2000 بعد از مرگ یا بعد از اینکه حکومت وحشت حافظ اسد به پایان رسید و بشار اسد آمد، همون سیاست رعب و کشتار رو در کشور سوریه در پیش گرفت. جمهوری اسلامی همچنان اون رابطه صمیمی رو با این آدم داشت و عرضم به خدمتتون که همینجوری زمان پیش رفت تا میشه گفتش که به موسم بهار عربی رسیدیم یا همون زمستان 2010 که خب از تونس شروع شد و بعد مصر رو در بر گرفت. فوریه 2010 یا بهمن 89 فکر کنم 22 بهمن هم بود، 22 بهمن 89 دولت مبارک سقوط کرد و یادم هستش که یه برنامه گذاشتم همین کسانی که همین اصلاح طلبها خواستن از این موضوع استفاده کنن و 25 بهمن رو به عنوان سالگرد تولد میرحسین
موسوی اعلام کردن و از مردم خواستن به عنوان همراهی با مردم مصر یا حالا شادباش، به بهانه شادباش به مردم مصر یه فراخوان دادن که بعد از اون قضیه بودش که میرحسین موسوی به حصر رفت. خب با اسفند 89 به اصطلاح آغاز میشه گفتش که انقلاب مردم سوریه بود. مردم سوریه وارد میدان شدن، از یه مدرسه هم شروع شد، بچه ها آمدن در واقع شعارهای نوشتن رو مدرسه. سازمان امنیتی اسد با این بچه ها برخورد بسیار وحشیانه داشتن. بچه کم سن سال به شدت اینا رو تنبیه کردن، شلاق زدن، شکنجه کردن. مردم شهر، اگه اشتباه نکنم شهر هومس بود یا هوما، نمیدونم از این دوتا شهر بودش که آمدن و در تظاهر شرکت کردن. بعد از چند روز در واقع صبر اسد به سر آمد و با یک برخورد سنگین نظامی مردم به رگبار بست که سمت سوی سوریه رو برد به سمت جنگ‌های داخلی، که بعد از مدتی هم خب ارتشی‌های آزاده‌ای که بودن از صف ارتشی‌های اسد در واقع خارج شدن، ارتش آزاد سوریه رو تشکیل دادن. و بعد از این قضیه بودش که بلافاصله ما شاهد در واقع ورود یک نیروی مشکوک و عجیب و غریب هستیم، در واقع متشکل از سلفی‌های نه تنها سوریه بلکه سلفی‌های کشورهای مختلف، ترک‌های عراق یا همون ترکمن‌ها یا حتی چچن‌ها و تاتارها، به یک گروه وحشی و خشن و آموزش دیده رو به اسم داعش رو بنیانگذاری کردن و آوردن به میدان که تمام معادلات سوریه رو به هم ریخت و سوریه رو وارد یک فاز جنگ داخلی طولانی مدت کرد. خب جمهوری اسلامی هم از خدا خواسته تحت عنوان که من میخواهم در مقابل این سلفی ها و داعشی ها به اصطلاح دفاع کنم، اسمش هم گوشم دفاع از حرم، نیروهای مستشارش خوش فرستاد. من براتون یک چیز عجیبی رو براتون امشب فاش میکنم، چیزی که در واقع شاید اولین بار من دارم میگم به صورت عمومی. من در دانشگاه تدریس میکردم که نمیدونم اسم دکتر مهدی مطهرنیا، دکتر مهدی مطهرنیا احتمالا شنیده باشه. دکتر مهدی مطهرنیا در واقع استاد علوم سیاسی بود، تا هم دانشگاه ما بودیم و به اصطلاح من رشتم معماری بود، این آقا علوم سیاسی بود. وابسته بود به تیم رفسنجانی. حتی یادم هست وقتی ما سرویس حرکت می‌کرد از تهران میرفت سمت دانشگاه، یک بار دم انتخابات دوم خرداد انتخابات همین سال 88 آمده بود پیش من نشسته بود که بیاید و دانشجو حتما دعوت کنید که به میرحسین رأی بدن. منم گفتم چشم، حتما. یه دونه فقط هم یک کارم مونده بود که بیام دانشجویان به میرحسین دعوت کنم. بعد این آقا استاد علوم سیاسی بود و حالا حرف حدیث پشت سرش بود که حالا با از رد بالای وزارت اطلاعات، حالا کاری با ندارم، از دوستای نزدیک سید حسین موسویان هم بود. همون سید حسین موسویانی که یه مدت به عنوان جاسوس گرفتنش، سفیر جمهوری اسلامی در زمان رفسنجانی تو پرونده میکنوس در آلمان بود که الان هم استاد دانشگاه است در آمریکا. البته این آقای مطهرنیا اسم اصلیش کلاهیه، اهل کاشان هم هستن. من خاطرم هستش به مثلا این ماشین که حرکت میکرد، یعنی این سرویس ما، اکثر اساتید خوابیده بودن، خوابشون برده بود. منم یه دونه هدفون این وسط گذاشته بودم، گوش می‌کردم، چشام بسته بودم، حالت خواب. این با یکی از اساتید صحبت میکرد. اون از استادی کنارش بود، استاد یادم از حقوق بود، دانشگاه امام صادقی هم بود، یعنی فارغ التحصیل اونجا بود. ایشون همین آقای مطهرنیا برای این آقا داشت میگفتش که مشاوران روسی حضرت آقا میگن که در واقع چیزی که الان داره سوریه اتفاق میفته هدف شکستن کمر مقاومته، لبنان پای مقاومته، ایران سر مقاومته، سوریه کمر مقاومته و اگر اینا کمر مقاومت بشکنند رابطه سر و پا قطع میشه. منم این حرفات میشنیدم، قشنگ میشنیدم و اونجا برام خیلی جالب بود که این روس‌ها
که به اصطلاح خامنه‌ای داشتن تعقیب میکردن یا به نوعی تشویق و وادار میکردن که بره وارد جنگ بشه، واژه مقاومت رو براش به کار بردند. خیلی جالب اینجا بدونید واژه مقاومت رو براش به کار میبرن. و این حرفا بعد از فکر کنم 1-2 ماه بعد از این حرفا بود که جمهوری اسلامی وارد جنگ با یعنی توی میدون جنگ روسیه وارد میشه. و جالبه که جمهوری اسلامی این مسئله رو برعکس به طرفداران خودش نشون داده. یعنی مدعی است که به اصطلاح این حاج قاسم سلیمانی بود که رفت در واقع مسکو و پوتین رو در واقع دعوت کرد که وارد جنگ با روسیه بشه. دست برعکس بود. این پوتین بودش که اومد در واقع سرمایه ملت ایران رو توی این جنگ به کار گرفت برای حفظ پایگاه خودش در اونجا و نزدیک 500,000 نفر سوری که میشه گفت بیشتر قسمت اعظمش غیر نظامی و مردم بیگناه بودن توسط سپاه قدس و نیروی هوایی روسیه سلاخی شدند و یک بدنامی بدی هم برای ایران بود. البته اتفاقاتی که افتاد در ایران، خیزش ملی 96، آبان 98 و انقلاب مهسا باعث شد اون اعتبار آبروی رفته ما برگرده. یعنی همه جهان دیدن که خود مردم ایران اسیر این سیستمن، خود مردم ایران دارن مثل مردم سوریه قتل عام میشن و میشه گفت این اعتبار ما برگشت. ولی ده ها میلیارد دلار که صحبت حالا 80 میلیارد دلار فقط هزینه جنگ شده، چون خودشون به صورت رسمی میگن 30 میلیارد، ولی اون چیز دیگه حالا از گوشه کناس 80 میلیارد دلار هزینه کردن، سوریه رو ویرانه کردن و ننگ و بدنامی که بشار برای ابد برای خودش خاندانش خرید این بود که 2 تا در واقع دولت بیگانه رو برای سرکوب و کشتار قتل عام مردم خودش به کار گرفتش. در مورد حالا بشار و پایگاه حالا مذهبیش بگم اینها علویان. حالا بعضی فکر میکنن علوی هم شیعه هستن. حتی تو خود ترکیه بارها مثلا از من سوال کردن آقا مثلا شما شیعه یا مثلا، چون فکر کنن همه ایرانی شیعه و میپرسن آقا مثلا شیعیان هم مثل همون علوی همون شیعیان هستن و من بهشون توضیح میدم که اصلا علوی ربطی به تشیع ندارن، چون اصلا علوی امام 12 ندارن. اون چیزی که در شیعه است نشری اصل هستش، بحث زور است، به اون اصلا اعتقاد ندارن. و جالب بدونید اصلا جامعه علوی ترکیه بعد از به اصطلاح سکولارهای ترکیه یا آتاتورکیستاش مدرن ترین جامعه ترکیه هستند. یعنی میشه گفتش که از لحاظ مذهبی خیلی آدم‌های اصطلاحاً لایتی هستن. حتی از کردا، از نسبت به کردها، نسبت به بقیه اقشار ترکیه، علوی‌ها میشه گفتش که کمتر تعصبات مذهبی هم دارن. یعنی همین خاندان اسد هم همینجوری بودن. اینها بیشتر اون تعلقات، خب اون که پدرش بود بیشتر تعلقات چپی داشت، ولی در مورد بشار ما میتونیم بگیم فقط یک مافیای میشه گفتش که جنایت بود، نمیشه گفت یک ایدئولوژی خاصی هم داشتش و به دلیل منافعی که از جمهوری اسلامی بهش میرسید این در مقابل اسرائیل ایستاده بود. البته چیزی که در مورد اسد پنهان مونده و گفته نشده، سوریه یکی از مهمترین پایگاه‌های در واقع تولید مواد مخدر صنعتی بود که و یکی از پایگاه مهم ترانزیت مواد مخدر هم بود. یعنی بعد از سال 2000 ما میبینیم بعد از اینکه عراق یعنی صدام از بین میره، حکومت صدام در عراق، این محور در واقع مقاومت در واقع محور ترانزیتی مواد مخدر بود. یعنی از افغانستان میامد به سمت در واقع میذاش میرفت از ترکیه که میرفت اروپا، مقدار در واقع عراق مستقیما به اصطلاح سوریه میرفت، در اونجا به مواد مخدر صنعتی تبدیل میشد و حالا به توسط حزب الله لبنان، یعنی باندهای در واقع حزب الله لبنان در سراسر جهان و به ویژه آمریکای لاتین منتشر میشد، در واقع این پخش میشد و یک ثروت عجیب غریبی هم به هم زد سر قضیه. بفهم. درسته. من همینجور می‌خواستم چند تا نکته رو همینجوری بیایم جلو. یکی از اتفاقات مهمی که همینجوری به ترتیب من میگم، یکی اولا ازت سپاسگزارم که از کتاب خاطرات جعفر شفیع‌زاده رو نام بردی. خیلی ها معتقدن که این کتاب ساختگی و دروغینه، ولی به هر حال ما توی وبسایت opposite.com upozit.com اگه تشریف ببرین یه بخشی هست که همین کتاب به صورت PDF میتونید اونجا تهیه بکنین، دانلودش بکنین. همین که تمام
قسمت‌های کتاب رو واسش سندهاشو پیدا کردیم. یعنی تمام شخصیت‌هایی که در این کتاب ازش نام برده میشه وجود دارن، هستن و همه اینا رو یکی یکی داریم نشون داده شده با سند و مدرک. و در حقیقت اصل داستان کتاب و مهمترین موضوع کتاب، کلیت کتاب داره میگه که در حقیقت این شورش 57 یا انقلاب 57 این توطئه CIA بود از اول تا آخر و به کمک یه سری از کسانی که در رژیم گذشته خیانت کردن به اون رژیم و به ایران خیانت کردن و دستای CIA و البته خب آخوندا هم که بازیگردون قضیه بودن. تازه همه آخوندا نبودن، بعضی از آخوندا بودن که مخالف این داستان بودن. قبل از 57 اینها رو ترور میکنن، میکشن، مثل آیت الله شمس آبادی که توی کتاب توضیح داده شده و اینا همش واقعیه. حالا بعداً شاید یه برنامه مجزا بذاریم راجع به این خود این کتاب صحبت کنیم. ما هم یکی اینو خواستم اشاره کنم، یکی این که در ادامه از سال 2010 به بعد که گفتی که حافظ اسد اومد، یه اتفاق خیلی مهمی که افتاد ترور رفیق حریری بود که خیلی ها همون موقع معتقد بودن که این ترور رفیق حریری زیر سر حزب الله لبنان و به اصطلاح اطلاعات حکومت اسد بود، یعنی دست اسد تو این ترور بود و دیده شد و چندین بار تحقیقات این ترور متوقف شد یا افرادی که روش تحقیق می‌کردن کشته شدن، 2 مرتبه ترور شدن. خلاصه هم یکی از اتفاقات مهم بود. و در ادامه در مورد اینکه گفتی که روسیه پشت این قضیه بوده، من باید موافق نیستم. من جوری دیگه فکر میکنم که بازیگردون باز 2 مرتبه CIA هست و کمپانی‌های نفتی و کمپانی اسلحه سازی سود میبرن. روسیه رو واقعا همون قاسم سلیمانی آورد، اونم بعد از اینکه قسمت اول، حالا من اینجوری فکر میکنم، این نظریه من، بعد از اینکه قسمت اول برجام اجرا شد و اون پولها آزاد شد، من یاد بشه بوده 5.5 میلیارد دلار در اولین دستی که جواد ظریف به جان کری داد پول آزاد شد و اولین قسطش مثلا تو 4 تا 5 تا قسط 1 میلیاردی 1.5 میلیاردی بود. اولین قسط ما دیدیم این دفعه ارتش روسیه هم پاش به سوریه باز شد، چون من سال 2012 توی سوریه بودم، دیدم که تمام مردم سوریه، اکثریت مردم سوریه ضد بشار اسد بودن، متنفر بودن از بشار اسد و جمهوری اسلامی. البته اونم گفتن ایران و حزب الله رو هم بهش میگفتن حزب الشیطان. فیلمش هم دارم که یه خانمی که بچه‌هاش کشته شدن تو بمبارون میگه حزب الشیطان. ایران ولا حزب الشیطان؟ لا ایران ولا حزب الشیطان، شکیت الله لا ایران ولا حزب الشیطان. یعنی میخوام بگم این برای مردم سوریه مشخص بود و دست بالا رو داشتن، چون مردم همه مسلح شدن، در پادگان‌ها باز شده بود، خیلی از ارتشی‌ها پیوسته بودن به مردم و دست مردم بالاتر بود. همینجوری پایگاه‌های نظامی سوریه داشت سقوط میکرد، جمهوری اسلامی هم زورش نمیرسید، احتیاج داشتن به این نیرو هوایی قوی تا بیاد بمباران کنه شهرها رو. چون چرا شهرها رو بمبارون میکردن؟ چون همه مردم ضد بشار اسد بودن، برای این بود که تمام شهرها رو بمبارون میکردن و به هر حال اینجوری شد که دست به دامن روسیه شدن، نیرو هوایی روسیه وارد داستان شد. بعد مسئله همین داعش رو که اشاره کردی، مسئله تجارت نفت بود از شمال عراق به ترکیه و بعد اونجا بار نفتکش میشد میرفت و اونجا روسا هم دیدن که خب یه فرصتی هستش که ما اینجا میتونیم پول در بیاریم. یعنی میخوام بگم انگیزه مالی روسیه اینجا درست شد. وقتی دیدن که میتونن شریک این تجارت کثیف نفت باشن، اونا هم دیگه قشنگ جاپاشون محکم شد و یه درآمدی براشون شد، به غیر از پولی که جمهوری اسلامی بهشون میداد که نیرو هواییشون رو بیاره اونجا، ولی اینجا هم یه انگیزه مالی مضاعف شد براشون که اینجور شد که موندگار شدن روسا در سوریه و با البته ترکیه هم دخالت داشت. ترکیه هم یه نفعی میبرد، برای همین هم اخباری میومد که میگفتن ترکیه از داعش داره طرفداری میکنه. راجع مواد مخدر هم که گفتی، سال 2016 یک مقاله مجله پولیتیکو داد بیرون راجع به تجارت مواد مخدر، کوکائین که از ونزوئلا به آمریکا میرفت و دولت بشار اسد، دولت جمهوری اسلامی و حزب الله لبنان در این تجارت کثیف دست داشتن و پولها رو به صورت ماشین‌های دست دوم می آوردن به آفریقا و اونجا تبدیل به پول می‌کردن، چون
حتما میدونیم، همه بینندگان هم میدونن که گروه های شیعه دفعه سر از نیجریه مثلا یه سری گروه شیعه داره، یا مثلا گروه های اسلامی مثل بوکو حرام اینا سر در آوردن. این پولا وارد آفریقا شد، از آفریقا دو مرتبه میاد تو سوریه. خیلی جالب قشنگ توضیح داده بودم رو که دولت اوباما این پروژه رو به قول اینجاها شاتدان کرد، خوابوند. اون پروژه کاساندرا بود اسم پروژهش، اونو خوابوند. یعنی در تایید سخنرانیت که گفتی که سوریه در تجارت مواد مخدر هست، فقط تریاک و مثلا هروئین نیست. تریاک و هروئین از منطقه خاورمیانه میره، کوکائین هم از منطقه آمریکای جنوبی و آمریکای مرکزی میومد و بعدم مقصدم هم خود آمریکا و اروپا بودن دیگه. اونجا مصرف کنندگانی داره که میتونن بیشترین بها رو میپردازن بابت این مواد مخدر. به حال تجارت پرسودی بود. در لابلای این تجارت اسلحه، تجارت انسان، خیلی کارهای کثیف دیگه انجام میشد. برای همین سوریه یه جعبه سیاه برای تمام این کثافتکاریایی که به وسیله سرویس‌های امنیتی در این منطقه انجام شده. گوش می‌کنیم به صحبتات شهرام جان. خواهش میکنم. در مورد بحث مواد مخدر حالا من یک اشاره میکنم. من به دوستان پیشنهاد کنم کتابی اسم به سیاست پردازی و نیرنگ. سیاست پردازی و نیرنگ نوشته دکتر جان کولمن. این کتاب روی اینترنت هم هست، فارسیش میتونید شما دانلود کنید و بخونید. در این کتاب اشاره میکنه در واقع به یکی از دلایل سقوط محمد رضا شاه توسط محارم جهانی، اربابان جهانی. و جالب بدونید یکی از جرم‌های نابخشودنی محمد رضا شاه به اصطلاح بستن خط ترانزیت بود. و جالب بدونید که از سوی دیگر یکی از تهمت‌هایی که شورشیان 57 و به ویژه باند به اصطلاح مصدقیون به محمد رضا شاه و خانواده‌اش می‌زدن، به ویژه به شاه دختر اشرف، میگفتن ایشون در واقع جزو کارتل مواد مخدره. تو این کتاب به صورت مشخص اشاره میکنه. خود دکتر جان کولمن مأمور اطلاعاتی اینتلیجنس سرویس بوده و اونجا به صورت مشخص اشاره میکنه در مورد چین و به ویژه هنگ کنگ مخزن پولهای مواد مخدره که اشراف انگلیسی به عنوان کارتل های اصلی این بازیگردان ماجرا هستن. دقیقا اشاره میکنه به این قضیه که حتی اون بانک معروف هنگ کنگ هم که هستش که معمار معروف انگلیسی طراحیش کرد، نورمن فاستر، که در واقع این پول‌های حاصل از هروئین و غیر ذالک به صورت شمش‌های طلا در اونجا ذخیره میشه و در اونجا باز اشاره میکنه که شاه این اقدام رو انجام میده و این خط ترانزیت رو قطع میکنه، قیچی میکنه، تصمیم قطعی میشه بر براندازیش. به هر روی الان با این بمباران‌های شدیدی هم که الان داره توسط آمریکا انجام میشه، من نمیدونم چون اصلا تأسیساتی این که داره از بین میره، تأسیسات نظامی، من فکر کنم خیلی از این کارخونه‌هایی هم که محل ساخت این به اصطلاح مواد مخدر صنعتی هم بود همراه اونها از بین بره متاسفانه. چون اینا، حالا متاسفانه از این جهت میگم چون اینا میتونه صنعت‌های خوبی باشه ولی خب تو این حملاتی که شد اینا از بین به نظر از بین خواهند رفت. مانند همون کارخانه به ظاهر کارخانه سایپا که در سوریه بود و شاید اصلا هدف این حملات همین باشه، از بین بردن این مدرک جرم ها باشه. میتونه باشه، میتونه باشه. بعد چرا که نه. بعد عرضم به خدمتتون که ولی حالا ببینید این ماجراهای داستان چه تبعاتی برای جمهوری اسلامی داره. ببینید ما دیدیم که در 21 آذر علی خامنه ای آمد و در یک حرکت سراسیمه این پیروان خودش رو جمع کرد و در سراسر سخنرانیش تلاش کرد به اونها دلگرمی بده و به اونها بگه که نظام در واقع از بین نمیره، نگران نباشید. حالا درستی که محور مقاومت ضربه خورده ولی ایران اسلامی، منظورشون از همون ایران اسلامی جمهوری اسلامی، همچنان پا برجاست و این محور مقاومت برمیگرده، از بین رفتنی نیست و به قول تلاش کرد به اینها یک دلگرمی و آرامش بده، هم در چهره خامنه‌ای و هم در چهره افرادی که اونجا نشسته بودن میشد نگرانی و استرس رو کامل دید. مثل این آدمی مثل چیز بود، مثل این بود که مثل یه قماربازی که همه چیشو میبازه بعد میاد میگه نه ما نباخت، ما بردیم. یعنی
و میخواد روحیه‌ای الکی بده یا بگه که نه هیچی نشده و یا اینکه اصلا حالا که باختیم مثلا. یعنی رفتار خامنه‌ای اینجوری مثل یه قماربازی که همیشه باخته بود. دقیقاً. چون حسن این حرف هم زد، برگشت گفتش که فکر نکنید محور مقاومت چه سخت افزاری بوده، این در دل هاست، هر چقدر بزنید بهش کشید این قوی تر میشه. اون کسانی که خیال میکنن با این چیزها جبهه مقاومت ضعیف شده است، درک درستی از مقاومت و جبهه مقاومت ندارن. جبهه مقاومت یک سخت افزار نیست که بشکنه یا از هم فرو بریزه یا نابود بشه. مقاومت یک ایمان است. دیگه زد به تهش دیگه. ببینید اتفاقی که افتاد واسه اینها به نظر من دو اتفاق همزمان افتاد. یعنی اون افسانه شکست ناپذیری جمهوری اسلامی با این آخرین سنگرش در هم شکست. ببینید یکی از جمهوری اسلامی ابزارهای بسیار گسترده و عجیب غریبی رو برای حفظ حکومت به کار برده. حالا از اون سرکوب وجودش بماند، شاید حالا موقع بشین راجع به این ابزارها صحبت کنیم، مثلا چیزای بسیار عجیب و غریب، از جادو گرفته تا فرستادن انواع فرکانس واسه مریض کردن مردم، خسته کردن مردم. ولی یکی از ابزارهای مهم روانی که جمهوری اسلامی داره القا اینه که هیچی نمیشه، ما هستیم، هیچی نمیشه، ما هستیم. و این رو حالا با شیوه های مختلف سعی میکنه ذهن مردم القا بکنه که ما پایدار هستیم، حکومت ما. و یه چیز هم بهش وصل میکنه، گارانتی هم واسه هیچی نمیشه درست کرده. این گارانتی اسمش از امام زمان، که تا ظهور امام زمان ما در واقع حضور داریم. من حتی خاطرم هستش که تو اون بحبوحه جنگ سوریه، زمانی که قاسم بچه‌کش داشت مردم بیگناه سوریه رو داشت قتل عام میکرد، اینا سعی کردن سوار بر موج ملیگرایی بشن، خامنه‌ای رو با داریوش بزرگ همانند کردن، با پوزش از روان بزرگ داریوش بزرگ. یا مثلا این قاسم بچه‌کش رو با آریو برزن در واقع همانند سازی میکردن. صحبت از احیای امپراتوری هخامنشی، این دفعه به صورت امپراتوری شیعه صحبت میکردن، نمیدونم هلال شیعه. و خب از یک طرف خب دوران بسیار سیاهی بود این دهه 90. از یک طرف قاسم سلیمانی داشت پوست مردم سوریه رو میکند، از اون طرف هم روحانی و سپاه داشتن از لحاظ اقتصادی پوست مردم رو در داخل میکندن. و میشه گفت دوره‌ای هستش که اوج میشه گفت انحطاط فرهنگی و اخلاقی و اقتصادی در همین دوره در ایران اتفاق میفته. وقتی که این اتفاقات میشه گفتش که 6-7 ماه اخیر شروع شد، که این اتفاق با گل سرسبدش سقوط طراحی شده هلیکوپتر رئیسی بود و بعد اتفاقات بلا فاصله پشت سر هم مثل این مهرهای دومینو، اسماعیل هنیه، به اصطلاح حسن نصرالله و بقیه اون فرماندهان تروریست حزب الله، اون 300 خورده‌ای که اسرائیل در این یک سال از بین برد، یک موجی از شادی و روحیه رو برای مردم ایران به ارمغان آورد. ما میدونیم مردم ایران چرا از اینا دلایل تنفر رو میدونیم، مثلا نیاز به بازگویی نداره، که شاهد کشته شدن تروریستایی بودن که از روز نه تنها در قبل از انقلاب بلکه در بعد از انقلاب در واقع بهترین فرزندان ایران رو نه تنها در داخل ایران بلکه در خارج از کشور ترور کردن. ما با اسامی مانند عماد مغنیه یا انیس نقاش آشنا هستیم. از سال 88 به بعد جمهوری اسلامی به صورت مشخص اینها رو به عنوان یگانهای سرکوب وارد میدان کرد. در سال 98 بارها گزارش‌های مردمی آمدش که در واقع تک‌تیراندازانی که مردم رو، این جوانان رو، دختران و پسران ما شکار می‌کردن در خیابان‌ها، افرادی در واقع از لبنان و به اصطلاح فلسطین بودن و با کشته شدن هر کدوم از این تروریست‌ها گویا مردم دلشون دردها و رنج‌هاشون آرام می‌گرفت. ولی این سوریه یک چیز دیگری بود. یعنی تمام اون هیمنه، اون امپراتوری پوشالی خامنه‌ای در هم ریخت و از درگیری‌های داخلی که بین خود اینها در واقع شکل گرفته. و حالا سیستم اطلاعاتی جمهوری اسلامی به نوعی اینو هی میخواد یه جورایی
اصطلاحاً لاپوشانی کنه، ماسمالی کنه، بگه بله معامله‌ای بوده، فلان بوده، یا مثلا ما بشار رو خواستیم تهدید کنیم، ببخشید تنبیه کنیم به خاطر که این همکاری نکرد تو قضیه به اصطلاح غزه، ما هم اینجوری گوشی رو پیچوندیم و بگن که مثلا قضیه از طرف خود ما بوده، این شکست خود ما نبوده. اگر هم راست هم بگم معاملی هم بود باشه، معاملی با صورت نگرفته، چون اصلا کاری نیستن، چون ارباب با نوکر معامله نمیکنه، ارباب به نوکرش میگه که این کار رو انجام بده، معاملی صورت نمیگیره. به هر حال اینها تمام اون هیمنه‌ای که میشه گفتش از دهه 70 میلادی برای سرمایه گذاری کرده بودن و اینو پله پله بالا آورده بودن، این هرم شیطان رو همش با هم در هم ریخته و به نظر من الان جامعه ایران با توجه به وضعیت وخیم اقتصادی که داره و به بنبست رسیدن واقعا خانواده ها و به ویژه نسل جوان که هیچ آینده‌ای برای خودش متصور نیست، یعنی نه برای زندگی خودش نه برای ازدواج خودش، هیچ برنامه آینده روشنی برای خودش نمی‌بیند مگر کورسوی به نام خروج از ایران که اون هم داستانش بسیار دشوار و غیر ذالک. ایران یک بشکه بارود شده، خود اینا هم میدونن. اختلافات داخلی در به خاطر همین قضیه سوریه بالا گرفته و ضعف‌های جمهوری اسلامی بر مردم نمایان شده. این خیلی مهمه. ما بعضی وقتا مثلا یک مشت بسته داره تهدید میکنه، میگه میزنم وقتی شما دستش رو باز میکنه و میبینه که هیچی نیست، تمام هیمنه شخص فرو میریزه. من یه چیزی افشین جان من بگم به خدمت شما، ما بعد از جمهوری اسلامی، بعد از فروپاشی نظام اهریمنی، به نظر من مردم ما یک درد و رنجی رو سالها تحمل خواهند کرد، نه به خاطر دیدن فجایع مثل آن چیزی که در این زندان سید نهیا هستش، مثلا چیز خیلی فاجعه بارتر رو در زندان اوین و کهریزک و رجای شهر و غیر ذالک ببینن. نه، وقتی که مردم متوجه بشن، آگاه بشن که این نظام چقدر پوشالی و توخالی بوده و علیرغم پوشالی و توخالی بودنش توانسته است با انواع تمهیدات 45 سال 47 سال این ملت رو در بند خودش نگه داره، مردم ایران خیلی بابت این موضوع زجر خواهند کشید. من یک مثالی میزنم در مورد جمهوری اسلامی. یک کارتونی به سال گذشته نشون میداد یک موشی در یک جنگل یک پرده درست کرده بود، یک پرده کشیده بود، پشت این پرده یک لامپی رو روشن کرده بود، بعد با دستش بین این نوری که از لامپ این پرده میفته اشکال ترسناکی رو روی این پرده مینداختش و با یک دستش هم یک بلندگویی هم گذاشته بود اونجا، صداهای ترسناک از خودش در می آورد. حیوانات جنگل که می اومدن، حیواناتی که چند برابر موش بودن، با دیدن این سایه ها اون صدای عجیب غریب مثلا ارواح و اجنه فرار میکردن. اگه اشتباه نکنم یک بچه میمون کنجکاو رفت ببینه، حالا چون دیگه بچه بود و مثلا ترس برش معنی نداشت، رفت ببینه پشت پرده چه خبره. دید یک موش ضعیفه با یه بلندگو به چه بزرگی و این بازیایی که در میاره. جمهوری اسلامی دقیقا همون موشه و روزی که سقوط کنه خواهید دید که در واقع چقدر پوچ و توخالی بی محتوا بوده. همونطور که تو قضیه لبنان دیدیم هیچ کاری نتونست انجام بده، اسرائیل بسیار راحت در چند حرکت نابودش کرد، همونطور که حماس رو نابود کرد و همونطور که سوریه رو در واقع حذف کردن، به حدی که همین این آقاشون نشست و با خفت خاری گفتش که فکر نکنید که مقاومت فقط یه چیز سخت افزاریه، مقاومت در دل هاست. یعنی اینا به این نقطه رسیدن. فکر میکنم که در زمانی خیلی زود از آنچه که میاندیشیم جمهوری اسلامی هم به تاریخ بپیوندد. فکر نمی‌کنی یکی از نشانه‌هاش اینه که بشار اسد به جای اینکه بیاد پیش بالاخره دوست‌ترین و نزدیک‌ترین حکومت به بشار اسد همین آخوندا بودن دیگه، جمهوری اسلامی بوده همیشه. جمهوری اسلامی بوده که سالی چند میلیارد دلار در تمام این سالها کمک می‌کرده در بسته مثلا نفت مجانی یا حال چیزهای مختلف. روسیه همچین کمکی به بشار اسد نمی‌کرده. ولی چرا رفت پیش پوتین؟ چرا نیامد پیش خامنه‌ای؟ شاید برای اینکه خامنه‌ای هم در حال سقوطه. شاید یکی دلیلش این باشه. به هر حال اینم می‌خواستم اگه ممکنه از نظرت استفاده کنیم. نظرت چیه راجع به اینکه رفت پیش پوتین انتخاب کرد؟ و در ضمن تو انگلیس هم اینا خونه و آپارتمان داشتن. اونجا هم نرفتن، رفتن پیش پوتین. بله ببینید
خامنه‌ای ببین الان یک آدم ناامن محسوب میشه. شما می‌بینید حتی خالد مشعل هم پیشش نرفت، به خصوص بعد از قضیه هنیه. به قضیه هنیه رسوایی بزرگ امنیتی بود برای جمهوری اسلامی. در تاریخ کلا سیاست و جهان همچین چیزی ما ندیده بودیم. در واقع یک کشوری، یک قدرت سیاسی که حالا خیلی هم ادعاش میشه که من اینو میزنم اونو میزنم، مهمانش رو در حالی که مهمان رسمی داره برن و دشمنش بره اون مهمان در خانه اون بزنه. اینو ما نداشتیم در تاریخ. شما بخونید چه در تاریخ ایران، تاریخ روم، تاریخ عثمانی، تاریخ اروپا، این اصلا چیز عجیبی بود. بعد از این قضیه خب حرف و حدیث خیلی شروع شد. می‌بینی کلمات، یعنی قطر، حالا شما سایز قطر رو نگاه کنید دیگه، قطر بهتر از همین هنیه داشت محافظت می‌کرد تا جمهوری اسلامی با اون بالاخره با عمق این کشور و این همه بالاخره می‌بینی خیلی فرق داره آخه. چون اومدن توی پایتخت ایران، توی پایتخت جمهوری اسلامی مهمترین مهمونش رو کشتن دیگه. این واقعا چه افتضاحی بود دیگه، از این بالاتر نداریم واقعا. گوش می‌کنید. به ویژه بعد از انفجار حسن نصرالله که دیگه رسوایی بالا گرفت و حتی میدونید حرف و حدیثایی شدش که حتی میدونید آخوندی که در لبنان اعلام کرد که این جمهوری اسلامی خودش نصرالله فروخته و یک عدم بی‌اعتمادی گسترده شکل گرفت در بین رهبران محور شرایط که آقا ببخشید اینها روسپیان سیاسی هستن و چه بسا که ما رو هم بفروشن، معامله کنن. برای همینم اسد هیچ در واقع توجه به اینها نکرد و به سمت روسیه رفت. جالبه اولیانوف در واقع از مسئولی اگه شما نکنم معاون وزارت خارجه روسیه هستش، یک تیکه هم خطاب به سیاستگزاران آمریکا انداخت، یا مطلق انداخت، گفتش بله ما اسد و خانواده‌اش رو در واقع پذیرفتیم و نشون دادیم که روسیه دوست روزهای سخت هستش و دوستان خودش رو در روزهای سخت رها نمی‌کنه. این مطلق خطاب به این بودش که ما دیدیم هم برخوردی که آمریکا با شاه کرد، در واقع اون برنامه‌ها رو سرش در آورد در زمان جیمی کارتر، و هم رفتاری که با مبارک کرد، با حسنی مبارک کرد در زمان به اصطلاح اوباما. البته خب مبارک بیرون نرفتش از مصر، ولی خب رفتاری هم که داشتش باهاش دولت به اصطلاح اوباما و اون ادمنستریشن اوباما و کلینتون که زن وزیر خارجه بود، تو گویی که مثلا کشور آمریکا مثلا کشور تو گویی مبارک مثل دشمن اینها هستش، چنین برخوردی باهاش کردن و این یک کنایه خیلی سنگینی بود که این اولیانوف در واقع عنوان کردش. به هر حال بشار اسد فکر کنم امن‌ترین راه ممکن انتخاب کرد، چون ممکن بود حتی در انگلیس هم تحویل دادگاه بین‌المللی داده بشه، دولت انگلیس هم نتونه اینو نگه داره، براش یک بار اضافه بشه. برای همین اون رفت به امن‌ترین جای ممکن. حتی روسیه اعلام کرد باز امروز که با توجه به اینکه روسیه عضو همین دادگاه بین‌المللی نیستش و به اصطلاح از مقرراتون پیروی نمیکنه و بشار اسد و خانواده‌اش رو تحویل نخواهد داد. این داستش. البته سیاست پدر مادر نداره، ممکنه در واقع یک جورایی همونطور سرشو زیر آب کنن و بندازن به گردن حالا سلفی اینا، چون روسا تو این قضیه هم سابقه دارن، همون بلایی که سر پیشوری آوردن. دقیقاً هم 21 آذر هستش. بله 21 آذر وقتی پیشوری فرار کرد در یک تصادف ساختگی پیشوری رو کشتن و گفتن که تصادف کرده. و یه چیز دیگه که میگن که مثلا زن بشار اسد تو ایران راحت نبود، برای همین رفتن چون بی‌حجاب. شما مگه حالا زن خامنه‌ای یا دختر خامنه‌ای یا زن مجتبی اینا رو دیدین مگه اصلا؟ یعنی میخوام بگم که کاری نداره که کسی اصلا لازم نیست اینا رو ببینه، حالا هر جوری که میخوام به چرخن بگردن. اینا تحلیل نست دیگه، یعنی دیگه این بحثا یعنی اصلا دیگه این حرفای واقعا بی‌معنیه. این تنها دلیلی که بشار اسد به جای اینکه بیاد پیش خامنه‌ای رفت روسیه اینه که خود خامنه‌ای بی‌ثباته و دقیقاً همین که نکته‌ای که بهش اشاره کردی، وقتی اسماعیل هنیه رو میان تو قلب تهران میکشن، حالا هر کی کشت هنوزم مشخص نشد بالاخره کی کشت اسماعیل هنیه رو، چه جوری کشتن. یعنی نه راجع به جنازه‌اش صحبت شد، نه راجع به اینکه خب مثلا روشش چه جوری بود، هیچ اصلا تحقیقاتی نشد. خیلی جالبه. بله جمعش کردن خیلی سریع. بله اصلا انگار نه انگار. راجب رئیسی هم همینطور بود. اصلا اون کسان کلا به تاریخ سپرده شد. اصلا نه تنها رئیسی بلکه تیم رئیسی، پدرزن رئیسی، تو گویی که اصلا در تاریخ وجود نداشت.
بله. اتفاقا من یه چیز جالب به شما بگم. فائز هاشمی با احمد زیدآبادی برنامه داشتش، مناظره داشت. فائز هاشمی برگشت گفتش که نظام تصمیم گرفت در واقع چیزو بیاره، همین پزشکیان رو بیاره. بعد میون کلام گفتش که رفتن آقای رئیسی رو هم نظام تصمیم گرفت. اینو گفت. من خیلی حرف بزرگیه، خیلی حرف بزرگیه. انتخاب آقای پزشکیان، پیروزی آقای پزشکیان، اصلا اومدن آقای پزشکیان یه جوری به هر حال، حالا شاید خیلی ادعای بزرگی باشه ولی به نظر من یه جوری طراحی شده نظام بود و حالا رفتن آقای رئیسی، اومدن آقای پزشکیان، همه اینا به نظر من یه جوری یه تصمیم بالا به پایین بوده. آره، تصمیم بالا به پایین بود. این یه طرف قضیه است که یعنی یه احساس بنبست شد که نیاز فیلمشو در اختیارتون میذارم، حتی اگه شد بذارید داخل ببینن. بله حتما. بعد واقعا اینجا جای پرسشه، این نظام کیه یا چه کسانی هستن؟ نظام یعنی کی؟ نظامی که سر خمینی رو زیر آب کرد. ما میدونیم امروزه محافظ خمینی افشا کرد که خمینی رو کشتن. نظامی که رئیسی رو میآورد، نظامی که رئیسی رو میبرد، در واقع مثل مهره شطرنج میبره و میاره، میسوزونه، مثل دستمال کاغذ مهره شطرنج خیلی خوبه، مثل دستمال کاغذ مصرف میکنه و پرت میکنه. حالا همین نظام هم اسماعیل هنیه اون یکی رو سوزونده. به راستی نظام کیه؟ یعنی وقتی ما فکر کنیم حتی اون نظام خامنه‌ای هم نیستش. پس این نظام چه کسانی هستن؟ این سوال بزرگی که به نظر من برمیگره به اون کتاب جعفر شفیع زاده تا بفهمیم که تا پیدا کنیم که این نظام اصلا کی آورد و چجوری تا الان هدایت شده. به هر حال سپاسگزارم از شهرام جان. اگه نکته دیگه داری گوش میکنیم. تندرستی شما و آرزوی آزادی ایران و مردم. نه آرزو داریم. سپاسگزارم. بدرود.